سلام. همونطور که تا امروز درس‌ها رو دنبال کردین میدونین که چنگ، دولاچنگ، چنگ نقطه‌دار رو زدیم. درسایی که از این به بعد میزنیم تمرین‌های بیشتری هستن برای مخصوصاً چنگ نقطه‌دار و دولاچنگ. تمرینی که امروز می‌خوایم با هم بزنیم تمرین شماره 53 هست، ترانه آذربایجانی. توی این درس تمرین خوبی می‌کنیم برای دوباره ترکیب‌های مختلف چنگ و دولاچنگ و چنگ نقطه‌دار و دولاچنگ. ریتممون دو ضربی هست، 1 و 2 و هر چنگمون یه دونه شمارش یا یه دونه و میگیره. میزان اول فا سل فا می سل. اول نوتشو جاشو پیدا میکنم، فای پشت خرک سل، فای پشت خرک می سل. حالا چجوری باید بشمارمش؟ 1 و 2 هر کدوم از چنگام یه دونه میگیره و یا آخرم خورد میشه، 2 تا دولاچنگ میشه 1 و 2 و او، 1 و 2 و او، 2 و او، 1 و 2 و او. میزنه بعد فا سل فا می، فای پشت خرک سل دوباره راست، فا می خرک هشتم، فامون 1 و 2 او، دومون خورد میشه و میشه می، میشه 1 و 2 او و میزنمش 1 و 2 او و. دوباره میزان بعد مثل میزان اوله 1 و 2 و او، روی فا تموم میشه 1 و 2 و. خط بعدی فا سل لا سل فا، راست چپ راست چپ راست میشه 1 و 2 او و، 1 و 2 او و. میزانه بعد همون لا سل فایی که زدیم دونه دونه میاد پایین، میشه سل فا می، فا میره، میره آخرم که راسته، میشه 1 و 2 او و. ریتمش مثل همون لا سل فایی که زدیم، میشه 1 و 2 او و. این دو میزان رو با هم دیگه میزنیم، 1 و 2 او و، 1 و 2 او و. میزانه بعد می فا میره، 1 و 2 و، با فا تموم میشه 1 و 2 و. برگشت میکنیم به سر خط، دوباره میزنیم. دفعه دوم دیگه اون میزانی که بالاش 1 داره رو نمیزنیم، میزان 2 رو میزنیم که جفت سی هست با ر. همونطور که میبینین کنار ر علامت 8 گذاشته، علامت دست راست، سی علامت دست چپ گذاشته، میشه 1 و 2 و. میزان بعدی سی سی لا سل، پشت خرک 1 و 2 و. میزان بعد اول نوتش رو پیدا میکنیم، لا سل لا سی دو. اول فکر کنیم که اون لا سلمون 2 تا دونه چنگن، چنگ نقطه دار نیست، میشه 1 و 2 او و، 1 و 2 او و. خب حالا میخوایم چنگ اولمون رو بزرگتر کنیم، بعدی که سله بچسبونیم به بعدی ها، میشه 1 و رو میدیم به لا، سل رو میچسبونیم به لا سی، 1 و 2 او و، 1 و 2 او و. حالا اگه بخوایم با جزئیات بیشتری نقطه دار این دفعه توضیح بدیم، اینجوری هستش که نقطه دارمون توش 3 تا دونه دولاچنگ داره. یه ترکیب 4 تایی میشه همیشه، چنگ نقطه دار با دولاچنگ بعدیش، انگار که 4 تا دونه دولاچنگن که 3 تاش رفته تو چنگ نقطه دار، یکیش بیرون مونده. پس اگه بخوایم همش رو خورد کنیم و بشماریم، میشه 1 و او. 1 و میشه مال چنگ نقطه دار که 3 تا دونه توش داره. اوی آخرمون میشه برای سل، میشه 1 و او. انگار که 4 تا دونه دولاچنگ تو خودش داره، میشه 1 2 3 4. اگه بخوایم ریز حسابش کنیم میشه 1 و او. الان دارم برای هر کدوم از دولاچنگام یه دونه میشمارم. بعدیش هم میشه دوباره 2 و او، 2 و او. پس اگه بخوایم همش رو بشماریم با دولاچنگ میشه 1 و او، 2 و او. 3 تا وای میسیم روی لا، چهارمیش میشه سل، 1 و او، 2 و او. برای اینکه بتونیم با جزئیات بیشتر گاهی موقع حساب کنیم که مطمئن بشیم داریم چنگ نقطه دارمون رو درست میزنیم، میتونیم این کار بکنیم. میتونیم خورد 3 تا ریز دولاچنگ داخل چنگ نقطه دارمون رو بشماریم و همیشه دولاچنگ بعد از نقطه دارمون میشه 4. وقتی که مطمئن شدیم داریم ریتمش رو درست میزنیم، دیگه احتیاجی نیست تمام اون خوردا رو باهاش بشماریم. میگم 1 و او، 2 و او، 1 و او، 2 و او. میزان بعدی 2 سی لا سل، 1 و 2 و، با
فا تموم میشه. یک و دو و. بعدی دوباره تکرار همون خط دومه. همشو با هم میزنم چون قبلا زدیم. یک و دو و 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 یک و دو و. حالا یه بار کل درس رو از اول میزنم. یک و دو و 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 یک و دو و. درس بعدی ترانه کردی رو میزنیم. درس شماره 62. دوباره یک و دو و هست. هر چنگمون یه دونه میگیره. با جفت فا شروع میشه. فای سفید و فای زرد. بعد 3 تا جفت دو، دوی زرد با دوی سفید میشه یک و دو. میزنه بعد ر دو دو سی دو. یه بار نوتش رو اول میزنم. همش هم راست چپ راسته. شمارشش میشه یک. با و همون دوتاش خورد میشه. دو و وای میسیم روی سیاه. میشه یک و دو و یک و دو و. میزنه بعد جفت دو، دوی سفید و دوی پشت خرک با جفت ر یه نوت بالاتر. ادامهش ر می ر دو. میشه یک و دو و او. دو با وی آخر خورد شد. میزانه بعد عین همین ر می ر دو که زدیم یه نوت میاد پایین تر. میشه دو ر دو سی. بعدش یه دو. یک و او دو و یک و او دو و. تکرار داره. برمیگرده اولش. من دوباره ادامهشو میزنم. دوباره تکرار همون میزانیه که قبلا زدیم. جفت دو، جفت ر می ر دو. میزان بعدش تغییر میکنه. یک و دو و او. میزان بعد دوباره یکی میاد پایین تر. دو ر دو سی. به جای اینکه رو دو وایسه ادامه میده. سی لا دو. میشه یک و او دو و. فقط رو دوی آخر وای میسیم. یک و او دو و. ادامه یه نوت میاد پایین تر. میشه سی دو دو ر دو سی. سی جفت دوی جفت. یک و دو و او. میزنه بعد دوباره همون دو ر دو سی. یه نوت اومده پایین تر. سی دو سی لا ر. میشه یک و او دو و. روی ر علامت تی آر گذاشته. این تی آر علامت تریله. یعنی موقعی که یه نوت کشیده داریم اون نوت رو روش ریز میزنیم، خوردش میکنیم و دست چپمون یه نوت میره بالاتر. یعنی میزنیم رمی رمی. حالا ما چون هنوز شروع نکردیم ریز بزنیم و تا حالا کوچکترین واحدی که زدیم دولا چنگ بوده، ما فرض میکنیم که همین سیاهمون رو میخواد که در اصل 4 تا دولا چنگ بزنیم و اندازه دولا چنگ خوردش کنیم. پس فرض میکنیم که رمون 4 تا دونه دولا چنگه. انگار که سیاهمون رو خورد کرده و تقسیم کرده به همون 4 تا دونه دولا چنگی که تو خودش داره. فقط حالا این 4 تا دونه دولا چنگ رو دست راستمون ر میزنه، دست چپمون می میزنه. میشه فورتر از این فعلا نمیخوایم بزنیم. همین حد نگهش میداریم تا درس‌های بعدی. پس کل میزانش میشه یک و او دو و او. با چپ هم تموم میشه. 4 تا دونه است. بعد دوباره برمیگرده خط دوم و این دفعه میزان بعدیش رو میزنیم تو برگشتمون. میشه سی دو سی لا روی لا وای میسه. یک و او دو و. ادامه 4 تا فا. یک و دو و. فای جفت میره دو. یک و او دو و.
یک و او دو و. ادامه می فا سل فا فا می. سل راسته، دوتا فاها چپه که بتونیم بعدش می رو راست بزنیم. میشه یک و دو او و او. یک و دو او و او. یه بار دیگه یک و دو او و او. ادامهش می فا می ره دو. روی فا علامت 9 گذاشته، یعنی فا رو خرک نهم بزنین. دیگه احتیاجی نیست بیاین این بر پشت خرک. یکو و او دو و. یکو و او دو و. دوباره برگشت داریم. من ادامهش رو میزنم. ادامهش میشه تکرار همونی که قبلا هم زدیم. یک و دو او و او. یکی پایین تر. یکو و او دو او و او. دوباره یکی میاد پایین تر. این دفعه از سی. یک و دو او و او. ادامهش یه نوت پایین تر و تریل روی ره. یکو و او دو او و او. برگشت میکنیم. این دفعه میزان دوم رو میزنیم. یک